توی این پست میخوایم از جلد اول کتاب 4000 لغت ضروری درس 2 بخش واژگان رو بررسی بکنیم. بدون معطلی بریم سراغ واژگان. تو سمت چپ میتونید لیست 20 لغتی که قراره توی این پست بررسی بکنیم رو ببینیم. کلمه اول کلمه ادونچر هست. ادونچر که یک اسم هست به معنی ماجراجویی و سفر پرمخاطره هست. Adventure is a fun or exciting thing that you do. اگر سمت راست قسمت بالا رو ببینید هر دو نوع تلفظش یعنی امریکن و بریتیش رو براتون گذاشتم و میبینید که یک تفاوت مختصری وجود داره. توی انگلیسی آمریکایی اون R یک خورده خفیفتر تلفظ میشه. خب بریم سراغ سینونیم هاش. سینونیمش میشه quest, venture, escapade. خب ببینیم مثالاش چی هستن. Riding in the rough water was an adventure. خب ببینید اون بخشی که یک توضیحی نیاز داره زیرش خط کشیده شده. تو مثال اول چرا زیر was an adventure خط کشیدم؟ چون میخواستم ببینید که این یک اسم هست و بعد حالا حروف تعریف مثل ا و د میتونه بیاد. was an adventure. She had some exciting adventures in Egypt. خب اصطلاح دوم اینجا یاد میگیریم که have adventure. مثلا have an adventure, have some adventure. مثال سوم They went on an adventure hunting for treasure in the western hills. They went on an adventure. خب اینجا یاد میگیریم که go on an adventure یعنی یک سفر ماجراجویی رفتن و میتونید به این صورت استفاده بکنید. کلمه دومی که اینجا داریم واژه approach هست. فعل approach اگر دقت بکنید هر دو تلفظش تقریباً یکی هست. توی امریکن و توی بریتیش تفاوت چندانی توی تلفظش وجود نداره. approach میشه to move close to something. این که نزدیک یه چیزی بشید. نزدیک شدن و به سمت چیزی حرکت کردن. سینونیم هاش میشه proceed towards, go near و advance. The boy approached his school. خب دقت بکنید که approach حرف اضافه‌ای نداره. approach یه چیزی همون approach یه چیزی دیگه تو نمیدونم of این نداریم. Slow down as you approach the corner. Slow down as you approach the corner. باز تکرار میکنم approach حرف اضافه‌ای نداره همونجوری که توی مثال میبینید. The traffic lights turned green as we approached the junction. باز تکرار میکنم approach حرف اضافه‌ای نداره و اینجا میتونید ببینید. اینا نکاتش بود. کلمه سوم قید carefully هست. carefully اگر دقت بکنید توی امریکن ر تلفظ میشه carefully و توی بریتیش انگار تلفظ نمیشه carefully. یه چیز توی این مایه ها. خب ببینید اگر میخواید دقیق تلفظ ها رو ببینید میتونید برید از دیکشنری چک بکنید چون شاید توی تلفظ من یه خورده تفاوت وجود داشته باشه چون لهجه شخصی رو هم باید در نظر گرفت. خب به عنوان تعریفش میتونیم بگیم with great attention especially to detail and safety. میشه با احتیاط و به آرامی. سینونیم هاش rigorously, precisely, meticulously. خب مثال اول The baby carefully climbed down the stairs. دقت بکنید چون قید هست میتونه قبل از فعل اصلی استفاده بشه. Carefully climbed down. خب The device was carefully designed to imitate human actions. خب اینجا دقت بکنید باز چون قید هست میتونه قبل از فعل اصلی و بعد از فعل to be قرار بگیره. یعنی was designed وازش فعل کمکیه فعل to be کمکیه و designedش فعل اصلیه میشه was carefully designed. خب she carefully folded the letter and put it in her pocket. خب باز fold فعل اصلی هست میتونه قبل از اون استفاده بشه. کلمه بعدی که میخوایم با هم بررسی بکنیم صفت chemical هست. البته اسم هست اینجا مثل اینکه تو این کتاب به عنوان اسم استفاده شد چون صفت هم میتونه باشه. chemical یعنی ماده شیمیایی. اگر دقت بکنید تلفظش توی هر دو یکی هست. Chemical is something that scientists use in chemistry. یه ماده شیمیایی. سینونیم خاصی نداره اسم یک ماده است. The scientists mixed the chemicals. نکته‌ای نداره. They use special chemicals to accelerate the growth of crops. باز دو نکته خاصی نداره. The body produces chemicals that are natural painkillers. خب chemical نکته خاصی نداشت. الان نوبت مرحله دوم هر بخش هست. خب اینجا میخوایم مثالی رو بررسی بکنیم به صورت ترکیبی با 4 تا کلمه. In the beginning of the year, she decided to go on an adventure to Peru.
In this adventure, she had to carefully approach a vat full of chemicals that could kill her. یه خورده مکس میکنم تا معنیش رو بخونید. ادامه میدیم بعدی. In his most dangerous adventure, Indiana Jones wants to deliver a deadly chemical to the US Army. At first, he carefully plans his moves. He chooses to approach the army from behind the line. دقت بکنید ترجمهش رو. خب بریم ادامهش. فعل create که باز تفاوتی توی تلفظش وجود نداره میشه to make something new، ساختن و خلق کردن. سینونیم های خیلی زیادی داره. generate، produce، fabricate. اینها سینونیم هایی که هست که من براتون انتخاب کردم. She created an igloo from blocks of snow. She created an igloo. حالا چرا زیر created an igloo خط کشیدم؟ تا ببینید که create حرف اضافه‌ای نداره. create یه چیزی به صورت مستقیم بدون حرف اضافه. He created a wonderful meal from very few ingredients. باز دقت بکنید که create حرف اضافه نداره. create یه چیزی به صورت مستقیم. It's important to create a good impression when you meet a new client. باز توی این نکته میبینیم که create هیچ حرف اضافه‌ای نداره. بعد بریم سراغ صفت evil. evil که باز تفاوتی توی تلفظ وجود نداره میشه something or someone bad or cruel not good. شیطانی، خبیث، بدزاد. باز سینونیم‌های زیادی وجود داره. 3 تا داریم: wicked، wrongful، sinful. They felt a strange evil presence as they got closer to the house. خب evil presence این یک صفت هست. صفت جایگاه، یعنی یکی از جایگاه های صفت قبل از اسم هست. presence هم اسمه. پس evil presence یک ترکیب درست هست. خب The film was about an evil genius who wanted to control the world. Genius اسم هست. اینجا فرد نخبه، فرد نابغه منظورش هست. Evil هم یک صفت هست. خب پس میتونه ترکیب صفت و اسم بسازه. I don't believe that human beings are innately evil. I don't believe that human beings are innately evil. اینجا داریم یکی دیگه از کاربردهای صفت رو میبینیم. اولا اینکه صفت میتونه بعد از فعل to be بیاد، یعنی are evil. دوما اینکه صفت میتونه بعد از قید بیاد که اونجا هم innately رو میبینید. خب بعد بریم سراغ اسم experiment. experiment که باز دقت بکنید یه تلفظ خیلی جزئی، یه تفاوت تلفظی جزئی وجود داره. انگار توی امریکن میشه experiment و توی بریتیش میشه experiment. حالا زیاد مهم نیست، زیاد روی اینها نمونید، مهم ارتباط برقرار کردن هست. اینها فقط یه سری جزئیات هست که اگر بتونید رعایت بکنید خیلی لهجه‌تون خوب میشه. حالا رعایت هم نکردید چیز خاصی از دست نمیدید. experiment میشه is a test you do to see what will happen. آزمایش تست. با سینونیم زیادی داره: investigation، assessment، inquiry. The students did an experiment in science class. نکته چی هست؟ نکته اینه که do an experiment یعنی آزمایش انجام دادن. پس experiment با کلمه با فعل do همایی داره و میتونه همنشین بشه. Scientists conduct یا carry out یا do experiments on animals to test the effectiveness of the new drug. میتونید از این سه فعل استفاده بکنید در کنار اسم experiment. Conduct experiments، carry out experiments، do experiments. هر سه اینها یعنی انجام دادن. نکته بعدی on animals، انجام دادن آزمایش روی یه چیزی حرف اضافهش on هست. Conduct experiments on animals. Okay? That's what you can say. خب In the second experiment they obtained a very clear result. خب اینم که مشخصه دیگه، experiment یک اسمه و تو جای خودش اومده. بعد بریم سراغ فعل kill تلفظ خاصی نداره، تفاوت خاصی نداره. It is to make someone or something die، کشتن. Murder، assassinate، terminate. Murder، assassinate، terminate. خب I killed the fly. نکته چی هست؟ kill بعدش حرف اضافه‌ای وجود نداره. I killed the fly. میدونید چرا این حرف اضافه رو هی اشاره میکنم؟ توی زبان فارسی بعضی فعل‌ها به صورت ناخود و به صورت ذاتی یه حرف اضافه مانندی دارن. بچه‌ها وقتی میخوان معادل اونها رو توی انگلیسی استفاده بکنن، میان یه حرف اضافه مثلا of، to، from استفاده میکنن و این
توی بعضی از اینها توی انگلیسی اینجوری نیست و حرف اضافه ندارن. خب food must be heated to a high temperature to kill harmful bacteria. باز اگه دقت بکنید می‌بینید که harmful bacteria یک گروه اسمی هست و kill چسبیده به اون بدون هیچ حرف اضافه‌ای. The driver of the van was killed in the accident. یک فرم دیگه ای از kill که خیلی استفاده میشه فرم مجهولش هست. is killed, was killed, are killed, were killed. اینو حالا تو بحث مجهول که توی ویدیوهای گرامر ها هست میتونید ببینید مفصل و تمرینش بکنید. بریم سراغ مثال ترکیبی این چهارتا. The evil scientist was conducting experiments to create a chemical that could kill all the humans in a second. مثال رو ببینید و معنیش رو ببینید. The United Nations must create a new division to ratify acts to prevent evil people from carrying out experiments that could kill innocent people. ترجمه رو ببینید. میتونید استاپ بکنید اگر خواستید. لطفاً توی صفحات اجتماعی حتما ما رو دنبال بکنید. من یک صفحه اینستاگرام دارم، توی اونجا هم تدریس میکنم. وبسایت داریم که کلی مطلب توش هست و در واقع هاب اصلیمونم، اون مرکز اصلیمونم کانال یوتیوبمون هست که حتما اگر سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، یه کامنت بذارید، یه لایکی بکنید، یه نفری رو معرفی بکنید به کانال، یعنی کانال رو به یه نفر معرفی بکنید تا برای ما هم یه دلگرمی بشه. ممنون از لطفتون. ادامه بدیم. خب کلمه بعدی کلمه لابراتوری هست. لابراتوری یک اسمه ولی تلفظش یه خورده متفاوته که حالا من امریکن تلفظ میکنم لابراتوری. خب اگر دقت بکنید ولی توی بریتیش یه چیزی تو مایه های لابراتوری هست. لابراتوری که معمولا میبینیم مثلا مسخره میکنن توی فیلم ها و اینا. البته نمیگم ما بریتیش بده، بریتیش خیلی هم شیکه ولی توی فیلم های آمریکایی مثلا یه شوخیایی با این میکنن لابراتوری. خب شاید هم یه خورده اشتباه تلفظ میکنم، میتونید از دیکشنری چک بکنید بریتیشش رو. خب is a room where a scientist works. آزمایشگاه. سینونیمش میشه test center, research center. دیگه چیزای دیگه نمیتونیم بگیم. My mother works in a laboratory. Work in a laboratory. دقت بکنید. We have very high safety standards in this laboratory. In this laboratory. دقت میکنید حرف اضافه‌اش انگار این هست. Eventually you'll get used to the smell of the laboratory. Eventually you'll get used to the smells of the laboratory. خب اینم از مثالهاش. ادامه بدیم. آخرین نکته خاصی نداره. laugh. اینجا فکر کنم اسم laugh هست. بله. laugh میشه خنده و توی تلفظش اگر دقت بکنید بریتیش میشه امریکن میشه laugh و بریتیش میشه laugh. یه چیزی تو این مایه ها حالا خودتون میتونید چک بکنید یا تو فیلم ها احتمالاً شنیدید. Is the sound made when someone is happy or a funny thing happens? خنده. Chuckle, giggle, snigger. خب میتونیم ادامه بدیم به مثال ها. The sound of her laugh filled the room. خب چون اسم هست میتونه در واقع صفت مالکیت her بگیره. The sound of her laugh. I was embarrassed at the time but I had a good laugh about it later. اینجا laugh یک اسمه و good میتونه بهش بچسبه، نکته خاصی نداره. She didn't want to make John upset so she gave out a fake laugh. خب اینم اسم laugh. ادامه بدیم. میریم سراغ صفت loud. اگه دقت بکنید تلفظش تفاوتی نداره. Loud. A sound which is strong and very easy to hear. بلند برای صدا البته نه برای مثلا قد و اینا. Deafening, clamorous, thundering. خب The man's voice was so loud that we all could hear him. باز صفت هست. صفت گفتیم یکی از جایگاهاش بعد از فعل to be هست. Was loud. So هم اونجا اومده برای تشدید کردنش. Was so loud. I heard a loud bang and then saw black smoke. A loud bang. صفت میتونه تعریف بکنه اسم bang رو. خیلی ساده است. We have had complaints that you have been playing your radio too loud. خب میتونه بعد از قید بیاد. Playing your radio too loud. خب اینم از این. بریم سراغ صفت nervous. nervous توی امریکن حالا اون مختصر تلفظ میشه، توی بریتیش nervous. تقریبا توی مایه ها تلفظ میشه. Nervous people think something bad will happen. مضطرب. Worried, anxious, tense.
worried, anxious, tense. The boy became nervous when he heard the news. توی این پست در مورد جایگاه صفت خیلی صحبت کردم. گفتم بعد از فعل تو بیه، یا اینکه مثلا میتونه قبل از اسم بیاد، یا قید میتونه بیاد و تعریفش بکنه. این یکی دیگه از کاربردهای صفت است. صفت nervous رو اگر ببینید بعد از فعل become اومده. یه سری فعل ها وجود دارن به اسم فعل های حسی که بعد اینها به صورت استثنایی صفت میتونه قرار بگیره، مثل feel و اینا که میتونه بعدش صفت بیاد. حالا ادامه بدیم، بحث الانمون نیست. I was very nervous about driving again after the accident. این اصطلاح رو یاد بگیرید. To be nervous about. حرف اضافی about رو هم ببینید. To be nervous about یعنی مضطرب بودن درباره یه چیزی. I was very nervous. She is very nervous. You are nervous. خب you are nervous about. این حرف اضافیش هم در نظر بگیرید. I always feel nervous during important exams. feel nervous رو هم میتونید به عنوان یک اصطلاح یا حالا یک فعل یا گروه فعلی یا هر چیزی یاد بگیرید. خب اینم از این. بریم سراغ مثال های ترکیبیش. I felt very nervous as I approached the laboratory. When I heard an evil laugh from the laboratory, I turned around and ran away while giving out a loud scream. ترجمهش رو ببینید. This chemical gas, which is made in a secret laboratory, makes people have deadly laughs for hours. Some people even make loud noises while they laugh. This has made all the scientists very nervous. زیر لف براتون خط کشیدم چون این لف با اون لف فرق میکنه، چون این لفی که زیرش خط کشیده شده لف فعل هست، اون آبیه اسم هست. خود ادامه بدیم. با اسم نویز میخوایم کار بکنیم. نویز که تفاوت تلفظی نداره. is an unpleasant sound. صدای ناخوشایند. sound, uproar, clatter. خیلی میتونه هم معنی داشته باشه ولی خب یه تفاوت جزئی با هم دارن. The crying baby made a loud noise. این اصطلاح رو یاد بگیرید. make a noise یا make noise کلن. make noise یعنی سر و صدا کردن. پس با فعل make همایی داره. میتونیم بگیم make a loud noise یا made a loud noise، یه چیز توی مایه ها. His main dislikes about work are the noise and the dust in the factory. خب این چیز خاصی ندارن، اسم نویزه. There is something wrong with the engine. It's making strange noises. ببینید make noise, make strange noises. خب باز میتونیم همون نکته رو اینجا ببینیم. ادامه بدیم و بریم سراغ اسم project که به امریکن میشه project. توی بریتیش یه خورده کوتاه‌تر هست project. اوکی؟ به امریکن انگار یه خورده کشیده تر هست. اون دو تا نقطه‌ای که میبینید اونجا یه خورده کشیده تر هست. حالا a type of work that you do for a school or job. پروژه، تکلیف. سینونیم هاش plan, strategy, scheme. مثال ببینیم. His afternoon work project was to paint the room green. His afternoon work project was to paint the room green. زیر project خط کشیدیم چون یک اسمه و به صورت ساده استفاده شده. He's doing a class project on pollution. اصطلاح این است. Do a project on یه چیزی. Do a project on یه چیزی. اینجا میگه doing a class project on pollution. پس do a project on یه چیزی یک اصطلاح هست، یک collocation هست که میتونید استفاده بکنید. Do a project یا حالا یه چیزی project on یه چیز دیگه. اینو یادتون باشه. اینا رو بنویسید، اینا رو ننویسید بیفایده هست. In our third year at college, everyone had to do a special project. میبینید اینجا هم do a project. پس کلمه project با فعل do همایی داره. میتونیم بریم سراغ فعل scare. خب scare که توی بریتیش یه خورده scare اینجوری تلفظ میشه. ایه داره وسطش. scare اینجا scare میگیم ما که یعنی توی امریکن scare میگیم. میشه is to make someone feel afraid یا همون ترسوندن. مثالا رو ببینیم. البته سینونیم هاش frighten, terrify, petrify. frighten, terrify, petrify. مثال My uncle was scared by what he saw in the room. اصطلاح رو ببینید. was scared by یه چیزی. پس to be scared by یه چیزی میتونید بگید که ترسید از فلان چیز. My uncle was scared by. در مورد scared نکته داریم ما. یکی دیگه.
My brother is scared of dogs. My brother is scared of losing his job. چرا اینجا دو تا نوشتم و براش ترجمه ننوشتم؟ چون میخواستم جا بشه و این نکته رو بهتون بگم که to be scared of یه چیزی، to be scared of یه چیزی، اون یه چیزی میتونه یک اسم باشه مثل اولی is scared of dogs، یا میتونه یک فعل باشه مثل دومی is scared of losing his job. فقط دقت بکنید که بعد از scared of اگه بخواید فعل بذارید باید به شکل ing دار بیاد. ادامه بدیم. Meeting new people scares me to death. خب اگر دقت بکنید اینجا scare بدون فعل to be اومده و خودش اومده مستقیم میگه منو میترسونه، فلان چیز منو میترسونه. خب تو اون یکی میگفتیم فلان کس از فلان چیز میترسه، اینجا میگیم فلان چیز مثلا منو میترسونه، فلان کس رو میترسونه. میبینید اون دوتای اولی انگار مجهولش هستن، شکل مجهولش، ولی این شکل اکتیوش هست. یعنی اگه بخوام این بحث اکتیو و پسیو رو تشریح بکنم میتونم اینجوری بهتون توضیح بدم که این جمله دومیه رو ببینید meeting new people scares me to death، اینو میتونید اینجوری هم بنویسید I'm scared of meeting new people که میشه این اون شکل دومی بالایی. خب میتونیم ادامه بدیم به اسم secret. secret که تلفظ در واقع تفاوتی توی تلفظش وجود نداره is something that you do not tell other people. راز، یه چیز مخفی. mystery, private affair, confidence. اوکی اینا به معنی secret هستن. The two boys were sharing a secret. اصطلاح share a secret یعنی یک رازی بین دو نفر باشه. Why did you tell Bob about my illness? You just can't keep a secret, can you? Why did you tell Bob about my illness? You just can't keep a secret, can you? Keep a secret یک اصطلاح دیگه هست به معنی رازی رو نگه داشتن. اوکی؟ راز نگه داشتن میشه keep a secret. He revealed the secret under torture. He revealed the secret under torture. Reveal the secret یا reveal a secret یعنی فاش کردن یه راز یا لو دادن یه راز. خب ترکیبی ببینیم. Last night at 3 a.m. I heard a loud noise that scared me to death. I went out to check it and I realized that my neighbor is keeping a secret from all of us. He was working on an evil project to destroy the world. ترجمه رو ببینید. خب The government didn't want to hide this project like a secret. They announced to the public that this project will make a lot of noise and they shouldn't be scared of its noise. اینجای آوی افتاده. They shouldn't be scared of its noise. خب ترجمهش رو ببینید. خب الان میتونیم بریم سراغ فعل shout. خب shout اگر دقت بکنید میبینید که توی تلفظ هیچ تفاوتی وجود نداره. Shout is to say something loudly، داد زدن یا فریاد زدن. خب سینونیم هاش میشه yell, cry out, roar. خب My boss shouted at me because I was late for work. حالا یادم رفته زیرش خط بکشم ولی حرف اضافه shout at هست. Shout at یه نفر. خب اینو دقت بکنید حتما. There is no need to shout. I can hear you. There is no need to shout. I can hear you. اینجا به صورت همون ساده استفاده شده. He shouted from the garage that he'd be finished in about half an hour. اینجا حالا نوشته shout from the garage. نمیتونیم بگیم مثلا حرف اضافه shout from هست. نه به اون ربطی نداره. میگه از گاراژ، از داخل گاراژ در واقع فریاد کشید. خب حالا بعد این میتونیم بریم سراغ فعل smell. smell که اگر دقت بکنید میبینید هیچ تفاوتی توی تلفظش وجود نداره، یک فعل بی‌قاعده هست که البته میتونه smelled و یا smelt بشه. یعنی شکل دوم و شکل سومش هم میتونه با قاعده باشه هم میتونه بی قاعده باشه. smelt هم میتونه باشه، smelled هم میتونه باشه که معمولا همون smelled استفاده میکنیم. حالا معنیش میشه to use your nose to sense something، بو کشیدن، بو کردن، بو دادن یا استشمام کردن بو. سینونیم هاش sniff, get a whiff و scent. The two friends smelled the flower. اگر دقت بکنید اینجا smell بعدش حرف اضافی وجود نداره. Smell the flower. I could smell alcohol on his breath. اینجا باز میبینید که smell بعدش حرف اضافی وجود نداره. There is something in the fridge that smells moldy. ببینید دوتای اول به معنی بو کشیدن هست.
آخری به معنی بو دادن هست. ترجمهش رو دقت بکنید. There is something in the fridge that smells moldy. بوی فلان میده. خب پس smell دو طرفی هست، هم میتونه بو کشیدن باشه، هم یه چیزی بویی رو بده. خب terrible یه دونه صفت هست، terrible، که میبینید تلفظش همون یکسان هست برای هر دو، میشه very bad، بد و افتضاح. سینونیم هاش خیلی سینونیم داره ولی خب ما 3 تا نوشتیم. awful, hideous, dreadful. awful, hideous, dreadful. The way he treated his classmates was terrible. صفت بعد از to be اومده. We have just received some terrible news. صفت هست قبل از اسم news اومده. We have just received some terrible news. Most of these women are very poorly paid and work in terrible conditions. صفت هست و برای اسم conditions اومده. Worse که یک صفت هست ولی باید دقت بکنیم که صفت مقایسه‌ای هست، به معنی بدترین هست. خب میشه having a poorer quality than another thing، یعنی باید یه مقایسه‌ای اتفاق بیفته تا بتونید از worse استفاده بکنید، یعنی چون صفت مقایسه‌ایه. در مورد تلفظش تا یادم نرفته بگم، اگر دقت بکنید توی امریکن worse ر شنیده میشه ولی توی بریتیش worse دیگه شنیده نمیشه. سینونیم هاش bad, poor, low quality. Business was worse this month than last month. یعنی شما worse رو استفاده میکنی، معمولا than یه چیز دیگه هم باید استفاده بکنی که مقایسه باشه، یا مقایسه به صورت در واقع آشکار توی جمله دیده میشه یا به صورت ضمنی توی قالب جمله هست. Business was worse this month than last month. The conditions they're living in are worse than we thought. ببینید باز worse than یه چیزی. His manners are even worse than his sisters. میتونید از even هم قبل از اون استفاده بکنید، یه تشدیدی بهش بدید. میخوام یه نکته بهتون بگم. ببینید A is worse than B. یه چیزی is worse than یه چیز دیگه. This car is worse than my car. These people are worse than zombies. My new place was worse than my old one. یعنی میخوام ببینید که هم جمع، هم مفرده، هم با فعل گذشته میتونه بیاد و اونم از اون. الان بریم سراغ مثال ترکیبیش. When he smelled the scent of burning wood inside the jungle, he shouted for help. He found some villagers and carefully explained the terrible condition to them. He said this new fire was worse than the one last year. ترجمه رو ببینید. She picked a wild flower and tried to smell it. Suddenly, she shouted and dropped the flower. Something terrible had happened. A bee had stung her nose and now her nose was worse than a tomato. خب دقت بکنید مثالش رو. و اینم از درس دوم از کتاب 4000 لغت ضروری جلد 1. فردای همین پست یا پس فردای همین پست میتونید ریدینگ همین درس رو هم ببینید. ممنون از نگاه قشنگتون. اگر پست براتون مفید بود حتما یک کامنت بذارید، لایک بکنید، به دوستانتون معرفی بکنید و تا ویدیوی بعدی مواظب خودتون باشید. اینم بگم که این اصطلاحاتی که گفته میشه خیلی مفید هستن، سعی بکنید از اینها لیست بسازید و تمرینشون بکنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.